اونها مرگبارترین موجودات روی زمین هستند. اونها خون شما رو میمکن و بیماری ها رو منتشر میکنن و هر سال نزدیک به 1 میلیون نفر رو به کام مرگ میکشونن. ما در مورد حیوانات خوناشام و وحشی مثل شیرها یا گرگ‌ها صحبت نمی‌کنیم، بلکه در مورد حشرات ریزی به اسم پشه‌ها حرف میزنیم که لقب کشنده ترین موجودات روی زمین رو به خودشون اختصاص دادن. حالا بیاین در مورد این صحبت بکنیم که اگه همه پشه‌ها رو از بین ببریم چه اتفاقی میفته؟ آیا برای بشریت بهتره؟ ممکنه غیر عادی به نظر برسه که موجودی به این کوچیکی بتونه اینقدر کشنده باشه، اما این حقیقت داره. پشه‌ها بیماری‌هایی مثل مالاریا، تب زرد و ویروس دنگی رو منتشر میکنن. اونها این کار رو با گاز گرفتن فردی که بیماری خاصی داره انجام میدن. بعد شما رو گاز میگیرن و بزاقشون رو به بدن شما منتقل میکنن. این بزاق وارد جریان خون شما میشه و باعث میشه هر گونه ویروس و باکتری که پشه داشته باشه به شما سرایت کنه. این فقط ما انسان‌ها نیستیم که تحت تاثیر این موجودات قرار میگیریم. حیوونا و دام‌های مزرعه در سراسر دنیا به شدت از پشه‌ها رنج میبرن. فقط یه نیشه اونها میتونه کشنده باشه. خب به نظر شما چطوری میتونیم از شر این حشرات موذی خلاص بشیم؟ اول باید بفهمیم که دقیقاً چند تا پشه تو دنیا وجود داره. پیدا کردن تعداد دقیق اونها کار دشواریه، اما تخمین زده میشه تقریباً 7 تریلیون پشه فقط در آلاسکا زندگی میکنن و البته تریلیون ها پشه دیگه در سراسر دنیا وجود داره. راه‌های مختلفی وجود داره که میتونیم از شر این حشرات خلاص بشیم. خفاش‌ها بدون هیچ خطری پشه‌ها رو میخورن. اونها میتونن 600 پشه رو در 1 ساعت بخورن. بنابراین به عنوان یه فرضیه اگه به اندازه کافی خفاش داشته باشیم میتونیم همه پشه‌ها رو در سراسر دنیا از بین ببریم. اما بعدش چطوری از شر میلیاردها خفاشی که تو آسمون هستن خلاص بشیم؟ خب شاید این ایده خوبی نباشه. مطلب دیگه‌ای که باید بدونیم اینه که پشه‌ها چجوری تولید مثل میکنن. ممکنه فکر کنی که اونها خون ما رو میمکن چون ما مزه خوبی داریم و اونها گرسنه هستن، اما به جای اینکه خودشون رو تغذیه کنن این کار رو برای لاروهاشون انجام میدن. بنابراین اگه به نحوی از شر همه خون بدنمون خلاص بشیم اونها هم میمیرن. ولی همونطور که میدونید این کار عملی نیست. به جای این گزینه‌ها ممکنه لازم باشه پشه‌های اصلاح شده ژنتیکی رو آزاد کنیم. پشه‌هایی که نیش نمیزنن و فقط میتونن فرزندان عقیم تولید کنن. ممکنه چند دهه طول بکشه، اما با وجود پشه‌های اصلاح شده ژنتیکی که فقط فرزندان عقیم به دنیا میارن، در نهایت همه پشه‌ها ریشه‌کن میشن. پس به نظرتون حالا که از شر همه پشه‌ها خلاص شدیم چه اتفاقی میفته؟ خب این واضحه که دیگه میلیون ها نفر هر سال بیمار نمیشن و نمیمیرن. شما میتونید در تابستون بدون ترس از نیش پشه‌ها بیرون برید و از طبیعت لذت ببرید. درسته که اگه از شر همه پشه‌ها خلاص بشیم اتفاقات بدی رخ نمیده، اما چرخه زندگی و اینها چطور؟ آیا پشه‌ها در زنجیره غذایی نقشی ندارن؟ مطمئناً برخی از پرنده‌ها، خفاش‌ها و حتی قورباغه‌ها مقدار زیادی پشه میخورن، اما بخش مهم رژیم غذایی اونها نیستن و این حیوانات بدون وجود پشه‌ها هم به زندگی خودشون ادامه میدن. و هرچند پشه‌ها گیاهان رو گرد افشانی میکنن، اما به اندازه کافی مهم نیستن که زنده نگه داشتن گونه اونها رو توجیه کنه. اما آیا هنوز هم خلاص شدن از شر همه پشه‌ها کار درستیه؟ به هر حال ما داریم از شر یک گونه به طور کامل خلاص میشیم. باید اینو در نظر داشته باشیم که هزاران گونه مختلف پشه وجود داره، اما فقط 6% از اونها ما رو نیش میزنن و باعث گسترش بیماری میشن. نه تنها این، بلکه نظریه‌های وجود داره که پشه‌ها به حفاظت از جنگل‌های بارانی کمک میکنن. دلیلش هم اینه که پشه‌ها برای افرادی که سعی در قطع جنگل‌های بارانی دارن بسیار آزاردهنده و کشنده هستن که گاهی اوقات این حشرات واقعا اونا رو از انجام این کار منصرف میکنن. و نکته مهم دیگه اینه که جمعیت ما به طرز باور نکردنی در حال افزایشه. شاید پشه‌ها به ما کمک میکنن که جمعیت خودمون رو کنترل کنیم و این چیز خوبی میتونه باشه. ممنونم که تا انتهای این ویدیو با من همراه بودی. اگه از این ویدیو چیز جدیدی یاد گرفتی ویدیو رو لایکش کن و بفرست واسه دوستات. امروز رو با خدا قدم بزن و فردا رو به او بسپار. تا یه ویدیوی دیگه شما رو به خدا میسپارم.